امشب در 24 گزارش‌های تازه از حل و فصل 2 مورد از اختلافات ایران و آژانس بین‌المللی انرژی اتمی. منابع کره جنوبی از تلاش سئول و واشنگتن برای آزاد کردن دارایی‌های مسدود شده ایران میگن. اقدامات بی‌ثبات کننده ایران موضوع اصلی گفتگوهای هرتزوگ و علیوف در باکو. رئیس جمهوری اسرائیل در سفر به آذربایجان گفته جمهوری اسلامی تهدیدی برای امنیت کل منطقه است. انتقاد از آمریکا برای بی‌اعتنایی به توقیف نفتکش‌ها به دست ایران. وال استریت ژورنال گفته اعتماد امارات متحده عربی به واشنگتن کمرنگ شده. و فضای دو قطبی سیاست در آمریکا تحت تاثیر فیلم‌های ساختگی. هوش مصنوعی با فیلم‌های جعلی مرز خیال و واقعیت رو در انتخابات به هم می‌ریزه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. بعضی از رسانه‌های ایران گفتند در جریان مذاکرات فنی میان تهران و آژانس بین‌المللی انرژی اتمی پرونده یکی از مکان‌های مطرح شده از سوی آژانس به نام آباده حل و فصل شده. به گزارش خبرگزاری مهر این دومین پرونده فیصله یافته درباره مکان‌های مشکوک مطرح شده از سوی آژانس. خبرگزاری مهر گفته ادعای آژانس بین‌المللی انرژی اتمی درباره پیدا شدن ذرات اورانیوم با غنای 83.7% هم در پی توضیحات فنی جمهوری اسلامی به آژانس حل و فصل شده. در همین حال منابعی در کره جنوبی میگن سئول و واشنگتن برای آزاد کردن 7 میلیارد دلار دارایی مسدود شده ایران از فروش نفت به کره در حال گفتگو هستند. بنابراین گزارش‌ها اگر گفتگوهای سئول و واشنگتن به نتیجه برسه تهران این پول رو تحت شرایط سختگیرانه و فقط برای مقاصدی انسان دوستانه دریافت میکنه. سمیرا قرایی همکارم از وزارت خارجه آمریکا با ماست با جزئیات بیشتر. سمیرا. فرداد، روز گذشته یک روزنامه کره‌ای یک مقاله یک گزارش رو منتشر کرد. در این گزارش با تعدادی از مقام‌های آگاه دیپلمات‌ها صحبت کرده و این خبر رو میده که واشنگتن و سئول در تلاشن تا بتونن راه‌هایی پیدا بکنند که اون پول بلوکه شده ایران چیزی بین 7 تا 8 میلیارد دلار آزاد بشه. پولی که بارها و بارها ما راجبش و آزادسازیش صحبت کردیم و حالا این روزنامه کره‌ای، روزنامه اقتصادی کره‌ای مدعی هست که کارگروه‌های با حضور متخصصان تشکیل شده تا راه‌های انتقال این پول رو بررسی بکنن. نکته درخور توجهی که در این گزارش وجود داره اینه که این پول قرار هست که به حساب یکی از بانک‌های ایرانی که شعبه‌ای در یکی از کشورهای حوزه خلیج فارس دارند ریخته بشه. ما پیشتر راجع به این صحبت می‌کردیم که این پول مثلا به قطر بیاد، در یک بانکی در قطر اونجا بمونه و ایران بتونه بهش دسترسی داشته باشه، نه به پول نقدش بلکه به پولی که بتونه بره باهاش اقلام اساسی مثل دارو، گندم و شکر و اینجور چیزها رو تهیه بکنه. اما حالا چیزی که در این روزنامه کره‌ای آمده این هست که مثلا شعبه بانک مرکزی جمهوری اسلامی ایران در مسقط بتونه این پول رو دریافت بکنه. البته این اسامی رو من دارم میگم، اون چیزی که در روزنامه کره‌ای آمده اینه که نام بانک‌های کلی ایران آمده و یکی از کشورهای حوزه خلیج فارس و نکات دیگری که اضافه شده مثلا خرید واکسن کرونا است که بتونه از این پول استفاده کنه جمهوری اسلامی براش، یا اینکه بتونه اون بدهی‌های خودش رو به سازمان‌های بین‌المللی مثل سازمان ملل متحد بده. خب این خبر داره در حالی منتشر میشه که ساعاتی بعدش رسانه‌ها در داخل ایران مدعی شدن که یکی از اختلافات اساسی رو با آژانس حل و فصل کردن. مسئله تأسیسات مریوان، تأسیسات توسعه و گسترش مریوان در 24 کیلومتری آباده رو مدعی هستن که حل کردن. 3 مسئله بسیار مهم بود: بحث مریوان، ورامین و ترقوزآباد که آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در اونها اورانیوم غنی‌سازی شده یافت کرده بود و جمهوری اسلامی هم پاسخ قانع کننده‌ای نداده بود. یکی دیگه هم بود سایت لویزان یا شیان که اون رو جمهوری اسلامی تونسته بود قانع بکنه بازرسان آژانس رو، ولی این 3 مسئله باقی مانده بود و یکی از صدهای بسیار بزرگی بود که در سال گذشته ما شاهدش بودیم در به نتیجه رسیدن مذاکرات احیای برجام. و حالا جمهوری اسلامی مدعی هست آژانس هنوز
جوابی نداده. اسوشیتد پرس این خبر رو کار کرده، از آژانس خواسته که تایید یا تکذیب بکنه، جوابی بده. پاسخ اسوشیتد پرس رو آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هنوز نداده. و اینجا هم در وزارت خارجه من صحبتی که می‌کردم با افرادی که اینجا هستن و در جریان این اخبار هستن، چیز تازه گفتن که برای ما ندارند. صحبت‌هایی که هفته پیش کرده بودند زمانی که ما این خبر رو دادیم که به یک توافق نزدیک شدن مشخصا در رابطه با پول‌های بلوکه شده و گفته بودند که اخبار که در این زمینه منتشر میشه غالبا کذب هست و بهتره که بهش پرداخته نشه. چیزی بود که وزارت خارجه هفته گذشته به ما گفت و بعد هم در یک بند دیگه مسئله رو به زندانیان دو تابعیتی ربط داده بودند و به ما گفتند که جز اون صحبت دیگری در این رابطه نمیتونند بکنند. و بحث زندانیان دو تابعیتی هم خب با سفر سلطان عمان هیثم بن طارق تا حدودی مجددا در خبرها آمد، به ویژه بعد از معاوضه‌ای که ایران با بلژیک انجام داد. اما اون هم روشن نیست. در صحبتی که من با یکی از این خانواده‌ها داشتن گفتن که چیز بیشتری از اون چه ما در خبرها دیدیم و شنیدیم اونها هم نشنیدند و ندیدند. و اینجا هم ما میدونیم از وزارت خارجه، من دقایقی پیش شنیدم که در رابطه با زندانیان دو تابعیتی تا زمانی که این افراد پاشون رو به اینجا خاک آمریکا نگذارند، وزارت خارجه و ایالات متحده در این رابطه صحبتی نخواهد کرد. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم از وزارت خارجه آمریکا. همطور که سمیرا هم اشاره کرد، گزارش‌های مختلفی هم از سئول و هم از منابع اینجا در واشنگتن مطرح شده که به نظر میاد طرفای کره جنوبی و آمریکا در تلاش‌هایی هستند تا شاید بخشی از پول‌های بلوکه شده ایران در بانک‌های کره‌ای رو شاید از طریق یکی از کشورهای حاشیه خلیج فارس آزاد بکنن. تحت شرایطی می‌دونید که تحولات دیپلماتیک در روزهای گذشته زیاد بوده، از جمله سفر سلطان عمان روز یکشنبه به تهران. شهرام خلدی، استاد تاریخ و علوم سیاسی از آنتاریو، با ما آقای خلدی، جزئیات دقیقی نه کره‌ای‌ها نه آمریکایی‌ها و نه ایرانی‌ها دارن نمیدن، اما از این زمزمه‌هایی که میشنویم، از این سفرهایی که داریم میبینیم مثل سفر سلطان عمان به تهران، به نظر میاد که پشت پرده اتفاقاتی داره میفته. درود بر شما جناب فرساد و خدمت همه بینندگانتون درود میفرستم. دقیقا همینطور است که میفرمایید. اگر دقت فرموده باشید، من در روز 17 ماه می در یه توییتی که به نسبه سربسته بود به خاطر منابعی که از آسیای شرقی دارم ازشون شنیده بودم که به یک مرحله حساسی رسیده، اونچه که اونها مطرح می‌کردن این بود که آزاد شدن این 7 میلیارد دلاری که در بانک‌های کره‌ای هست باید در چارچوب یک در واقع ملاحظات انسان دوستانه صورت بگیره. در واقع این استدلالی هست، یا در واقع میشه گفت موضعی هست که دیپلمات‌های ایرانی ظاهراً مطرح کرده بودند. منتها طبیعتاً خزانه‌داری ایالات متحده امریکا در این مورد بسیار حساس هست و همونجوری که مستحضر هستید در دو مرحله دو مبلغ بسیار ناچیز قبلا از منابع کره‌ای از طرف ایران استفاده شده بود. یکی در مورد یک مبلغ خسارتی بود که به یک شرکت صنایع الکتریکی و الکترونیکی ایران باید پرداخته میشد در یک دعوایی که بین کره و ایران وجود داشت، و دیگری در واقع اون آبونمان و حق عضویتی هستش که جمهوری اسلامی باید میپرداخت به سازمان ملل متحد که کره‌ای ها هر دو رو با نظارت وزارت خزانه داری امریکا پرداختن. حالا چرا مسئله کره مهم هست؟ مسئله کره از این بابت مهم هست که ایالات متحده و کره از جنگ کره به این طرف دارای یک در واقع پیمان اتحاد و دفاعی بسیار همه جانبه هستند و کره‌ای ها هر چقدر هم که در این 20 سال اخیر بسیار روابطشون با جمهوری اسلامی خوب بوده، نمیتونن بی توجه به این رابطه اتحاد دفاعی بسیار نزدیکی با ایالات متحده دارن اقدامی بکنن در مورد این پول. بنابراین در بین ناظران الان این نگرانی به وجود اومده که آیا این 7 میلیارد دلار در واقع وجه المصالحه‌ای هست که در ازای آزادی گروگان‌ها یا قرار پرداخت بشه، یا مسائل دیگه‌ای پشت صحنه هست که متاسفانه ما ازش مطلع نیستیم. این مسئله پشت صحنه به نظرتون چقدر محتمل هستش که وعده و وعیدی از سمت جمهوری اسلامی باشه در مورد برنامه هسته‌ایش؟ برای اینکه رفتارهایی که از سمت غربی‌ها داریم می‌بینیم به شکلی متناقض هست با گفته‌های رسمشون. حرف از حمایتشون از اعتراضات سراسری در ایران هست، حرف از نگرانی‌هاشون از برنامه هسته ایران هست، روی صحنه
ولی بعد پشت صحنه می‌بینیم که مذاکرات در جریان، مبادله زندانی در جریانه و الان احتمال آزادی پول هم مطرح شده. این نکته که فرمودید خیلی مهم هست. اگر دقت بفرمایید درست چند روز قبل از اینکه اسدالله اسدی از زندان آزاد بشه، در واقع معاوضه بشه با اون زندانی بلژیکی در ایران، اتحادیه اروپا یک سری تحریم‌های جدید مربوط به حقوق بشر رو اعلام کرد و خیلی ها گمان کردن که در واقع این حرکتی که داره اتحادیه اروپا انجام میده در واقع به معنی سخت شدن هست و معنی این هستش که مذاکرات پشت پرده با یک سری بنبست هایی روبرو شده. به نظر من میرسه که در شرایط فعلی هر دوی اتحادیه اروپا و ایالات متحده آمریکا در جستجوی یک راه برون رفتی از این بنبست هایی هستند که پیدا شده و به نظر من میرسه که آقای بایدن احتیاج به این داره که یک پیروزی دیپلماتیک پیدا بکنه که دستش رو به خصوص درباره مسئله تایوان و درباره مسئله اوکراین تا حدودی باز نگه داره. من گمان نمی کنم با توجه به مسائلی که در امریکا داره پیش میره و شما نزدیکتر هستید البته به من درباره این مسائل، در مورد بنبستی که درباره بدهی ایالات متحده امریکا و مسائل مربوط به خزانه داری وجود داره و بودجه ایالات متحده آمریکا دولت بایدن باش در دست به گریبان هست با کنگره، به این سادگی ها دولت بایدن این 7 میلیارد دلار رو برای آزادی، برای مثال نمازی ها رها بکنه، برای اینکه تا انتخابات ایالات متحده به عنوان یک باتومی علیه بایدن استفاده خواهد شد ازش. باید دید که چه پیراهن عثمانی یا چه در واقع مستمسکی رو بایدن پیدا خواهد کرد که هم ازش به عنوان یک پیروزی بتونه استفاده بکنه و هم به که اگر این 7 میلیارد دلار قرار آزاد بشه با نظارت کامل بر روی یک چیزهایی که ما کنترل کامل روش داریم قرار آزاد بشه و ادعا بکنه که اون وقت هیچ ارتباطی بین آزادی نمازی ها و این 7 میلیارد دلار وجود نداره. ممنونم از شما. شهرام خلدی، استاد تاریخ و علوم سیاسی از آنتاریو. رئیس جمهوری اسرائیل بعد از دیدار با رئیس جمهوری آذربایجان گفته جمهوری اسلامی ساختار امنیتی منطقه را تهدید میکنه. هرتزوگ گفته جمهوری اسلامی به دنبال تضعیف اتحاد، صلح و امنیت میان اسرائیل و دیگر کشورهای منطقه است. در بیانیه مطبوعاتی آقای هرتزوگ اومده که در ملاقاتش با رئیس جمهوری آذربایجان بحث‌های گسترده‌ای درباره ایران انجام شده. تورج عطابکی، پژوهشگر ارشد پژوهشکده بین‌المللی تاریخ اجتماعی از آمستردام با ماست. آقای عطابکی، چقدر فکر می‌کنید که جمهوری اسلامی با نگرانی داره این نزدیکتر و نزدیکتر شدن روابط اسرائیل و آذربایجان رو نظاره میکنه؟ درود بر شما و همینطور بینندگان خوب ایران اینترنشنال. به داوری من نگرانی جمهوری اسلامی بسیار بسیار زیاده، به خاطر اینکه هر روز که میگذره بر ابعاد همکاری اسرائیل و جمهوری آذربایجان افزوده میشه و گویا به هر صورت هر دو کشور عزم رو جزم کردن که بتونن رابطه کاملا راهبردی داشته باشن و این اون چیزی نیست که در حقیقت پسند و خورند سیاستگذاری های جمهوری اسلامی باشه. امروز هم در دیداری که داشتن به تصریح و نه تلویح اشاره کردن که در حقیقت هدفشون یک همکاری دراز مدت و مقابله با تهدید جمهوری اسلامی. اسرائیل بالاخره فاصله جغرافیایی قابل توجهی با ایران داره، گمان میره که سلاح هسته‌ای داره، متحد بسیار مهم آمریکاست در منطقه. آذربایجان اما همسایه ایران هست و از بعضی جهات ممکنه موقعیتی رو که اسرائیل داره نداشته باشه. چقدر به نظرتون برای باکو این میتونه بازی با آتش باشه؟ خب جمهوری آذربایجان در طول بیش از 30 سال حیات خودش جمهوری اسلامی رو به عنوان یکی از تهدیدهای بجد برای تمامیت ارضی خودش تلقی کرده، به خاطر اینکه جمعیت شیعه داره و داوریش اینه که جمهوری اسلامی آذربایجان رو حیات خلوت خودش قلمداد میکنه و تلاش میکنه که با اتکا به نفوذی که اونجا
در میان گروه‌های تندرو شیعه ثبات سیاسی آذربایجان رو به خطر میاندازه. بنابراین برای اسرائیل هم از سوی دیگه موقعیت جغرافیایی آذربایجان بسیار مهمه. اسرائیل تلاش کرده با یک سیاست راهبردی 30 ساله گام به گام به شمال ایران برسه، از قفقاز بگذره به آسیای میانه برسه و دیدیم که چندی پیش سفری داشتن به ترکمنستان، وزیر امور خارجه اسرائیل به قرقیزستان داشتن، سفارت اسرائیل رو در ترکمنستان باز کردن و از این دست و این در حقیقت دنباله سیاست راهبردی اسرائیل برای تهدید جمهوری اسلامی از جنوب از طریق پیمان ابراهیم، از غرب از طریق رابطه‌ای که با کردها داره و از شمال با رابطه‌ای که با جمهوری اسلامی ایران و شاید با ترکمنستان پیدا خواهد کرد. همین نگرانی که در مورد تمامیت ارضی آذربایجان گفتید به شکلی شاید ایران هم در مورد باکو داشته باشه، اینطور نیست؟ چون اونها هم اظهارات نگران کننده برای ایران کم نداشتن. دو طرف نگرانی های به جد دارند. جمهوری اسلامی گمان میکنه که جمهوری آذربایجان با کارت قومی داره در ایران بازی میکنه، تنش‌های قومی رو میتونه دامن بزنه و از این طرف و از سوی دیگه گمان میکنه که یک مثلثی در حال شکلگیری، روسیه به کنار، مثلثی که یک رأسش ترکیه هستش، رأس دیگه‌اش اسرائیل و آذربایجان و این برای جمهوری اسلامی بسیار بسیار نگران کننده است. همینجا اشاره کنم که در آستانه انتخابات ترکیه وقتی که اینجا و اونجا رپرپه امکان پیروزی قلیچداروغلو مخالف آقای اردوغان به گوش میرسید، جمهوری آذربایجان عزم رو جزم کرد که رابطه نزدیکتری با اسرائیل داشته باشه که اگر مخالفان آقای اردوغان در ترکیه به قدرت برسن بتونه از حمایت بیچون و چرای اسرائیل برخوردار باشه. ممنونم از شما. تورج عطابکی، پژوهشگر ارشد پژوهشکده بین‌المللی تاریخ اجتماعی از آمستردام. دبیرکل سازمان کشورهای صادرکننده نفت اوپک گفته از بازگشت کامل ایران به بازار نفت بعد از برداشته شدن تحریم‌ها استقبال میکنه. ایران عضو اوپک، اما آمریکا صادرات نفت این کشور رو با هدف محدود کردن برنامه هسته تهران تحریم کرده. هیثم القیس که 4 روز پیش به ایران سفر کرده در گفتگو با خبرگزاری وزارت نفت ایران گفته ایران مثل اتفاقی که بعد از توافق هسته‌ای افتاد ظرفیت این رو داره که تولید نفتش رو در زمانی کوتاه به مقدار قابل توجهی افزایش بده. مهدی مصلحی، کارشناس بورس نفت و انرژی از لندن، با مساق مصلحی پیش از شما هم موضوع دیگر برنامه مذاکرات احتمالی ایران و کره جنوبی و به شکلی آمریکا بود برای آزادسازی بخشای از پول‌های بلوکه شده ایران. به نظر میاد که در زمینه‌های مختلف شاید یک راپروشمانی داره ایران انجام میده با کشورهای دیگر. چطور می‌بینید این اظهارات دبیرکل اوپک رو؟ با درود به شما و مردم ایران زمین، من فکر می‌کنم که یه مقداری خبرگزاری شانا، وزارت نفت جمهوری اسلامی، مقداری شتاب زده و خیلی خیلی سریع این رو آماده انتشار داده و خب رویتر هم اینو منعکسش کرده. ولی اینطوری هستش که آقای هیثم قیس که در ابتدا ایشون اول یک دیپلمات بود، بعد خب البته سالهایی هم هستش که در نفت اوپک، نفت کویت واقعا کار کرده و حدود 30 سال تجربه داره، ولی بیشتر از اون یک دیپلمات هستش و در زمینی که خیلی نزدیک هست به آقای نخست وزیر کویت. و در سایه این که عربستان سعودی آمده رابطه رو با جمهوری اسلامی دو مرتبه را انداخته، کویتی ها هم به این افتادن که بیان در این مورد کاری بکنن. برای همین هم از آقای قیس که تازه حدوداً 8 ماه پیش آمده دبیرکل اوپک شده، تصمیم گرفته یک سفر بیاد به تهران و این تو اینجا هم هستش که شانا رفته به اینها با اینا مصاحبه کرده و ایشون هم گفته که ان شاءالله که زودتر این تحریما برداشته بشه، شما تمام توان بیاد توی بازار وارد بشیم. ما این رو بهتون واقعا ما پیشاپیش غیر مقدم میگیم، هم چیزی رو گفته و اینا مادن. ولی خب اجازه بدید تو اینجا چند تا اما اگر وجود داره. واقعیت قضیه اینه که اولا که ظرفیت در حال حاضر ظرفیت صادرات نفت جمهوری اسلامی چیزی بیشتر از 1.2 میلیون بشکه نفت در روز نیست. اینا به دلیل فرسوده بودن تمامی زیرساخت‌های نفتی ایران. تازه اگر بتونه این تمام این رو بیاره، در حال حاضر بازاری که برای ایران هستش بازار آسیا هستش و بازار آسیا متاسفانه بیش از پیش
تحت فشار نفت روسی هستش که اینها از بازار اروپا رانده شدن و آمدن و تمام بازار آسیا رو قبضه کردن. برای همین جای زیادی براشون نمیمونه. یعنی فرض بکنید چین، هند، کره جنوبی و اینها میمونن. ولی پس در این صورت اون امایی که هستش این که اگر تو اینجا جنگ روسیه و اوکراین تمام بشه و بازارهای اروپایی باز بشن برای نفت روسی، حالا اینجا جایی باز میشه، روزنه باز میشه که نفت ایران رو بره به سمت بازارهای آسیایی. و اگر بخواد به مدت هاست که نفت ایران به بازار اروپا نیامده و فکر میکنم باز در شرایطی که الان هستش، یعنی نوع نفتی که ایران داره، 2 پالایشگاه در جنوب فرانسه و 1 پالایشگاه در جنوب اسپانیا هستش که اینها میتونن نفت ایران رو بگیرن. در حال حاضر این هر سه این پالایشگاه در حال حاضر دارن نفت الجزایر و نفت عربستان رو میگیرن. خیلی بعید میاد که اینها به هر حال این 2 کشور بیان فداکاری کنن و راه باز بکنن که نفت ایران بره. تازه اگر حتی باز همین هم انجام بشه، یک موزل دیگه باز هم میمونه، اونم FATF هستش. یعنی تا مادامی که FATF رو جمهوری اسلامی برش و حال نپیوسته، اون موقع نمیتونن هیچ شرکتی، هیچ پالایشگاهی نمیتونه از ایران نفت بخره، چون نمیتونه پولش رو چجوری بده. همین داستانی که الان در حال حاضر کره جنوبی هستش خواهد بود. و اون هم موقع ایران جمهوری اسلامی به FATF میپیونده تو اون شرایطی باشه که بپذیره که دیگه به لبنان، حزب الله و اون گروه‌های فلسطینی و همینطور به روسیه، به سوریه نخواد پول بده، که اون هم باز هم اما اگرها خیلی خیلی زیاد هستش. برای همین کل اینها رو میشه گفتش که صرفا یک نظر خیلی شتاب زده بوده که شانا داشته و توییتر هم منعکسش کرده. من بعید میدونم که از اینها چیزی برای نفت جمهوری اسلامی در بیاد. ممنونم از شما. مهدی مصلحی، کارشناس نفت و انرژی از لندن. وال استریت ژورنال به نقل از مقامات آمریکایی نوشته بعد از توقیف 2 نفتکش امارات متحده عربی توسط جمهوری اسلامی در هفته‌های اخیر، امارات آمریکا را برای افزایش اقدامات بازدارنده علیه ایران تحت فشار قرار داده. نیروی دریایی سپاه اخیراً 2 نفتکش که از بندر دبی به بندر فوجیره در امارات و از کویت به مقصد هیوستن تگزاس در حرکت بودند رو توقیف کرد. طبق این گزارش، امارات متحده عربی با انتقاد از بی‌اعتنایی واشنگتن نسبت به این مسئله گفته اعتمادش به تعهد واشنگتن به منطقه تضعیف شده. وال استریت ژورنال نوشته تنش‌ها بر سر پاسخ ایالات متحده به اقدامات ایران در حالیه که کاخ سفید هم بارها به امارات در مورد توقف صادرات کالای مهم به مسکو برای فرار از تحریم‌ها هشدار داده. شایان سمیع، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ماست. آقای سمیع، شاید خیلی غریب نباشه فهمیدن ناراحتی اماراتی‌ها، برای اینکه امیدوارن که شریک امنیتیشون در منطقه ایالات متحده اونطور که مدعی هست در آبهای منطقه امنیت رو برقرار کنه. با درود به شما و مردم شجاع ایران، کاملا درست می‌فرمایید. بله، ولی امریکا هم بر این باور هست که امارات یه مقداری از اون دوستی همه جانبه خودش داره تخطی میکنه. من فکر میکنم در حال حاضر ایالات متحده علاقمندی به یک گوشمالی نرم نسبت به امارات متحده عربی داره استفاده میکنه. اون هم به این دلیل که عده زیادی از افراد متمول روسیه توانستند که بیان در دبی و اونجا سرمایه گذاری بکنن. امریکا از این مسئله بسیار دلگیر هست و هیچ علاقه به این نداره. بارها هم به دبی، به امارات تذکر داده که جلوی این امر رو بگیرن. این از یک طرف هست و از طرف دیگر هم امارات متحده عربی با چین قرارداد ساخت یک پایگاه نظامی رو بسته و اون عملیاتی شده. امریکا نسبت به اون بسیار معترض هست و حتی فروش هواپیماهای جنگی جدید F-35 امریکا به امارات رو منوط به این کرده که بتونه اون قرارداد رو از بین ببره یا روندش رو کنتر بکنه. پس می‌بینیم که امریکا یک علاقمندی خاصی پیدا کرده که یه مقداری دست امارات متحده رو در پوست گردو بگذاره. ولی موضوع فقط امارات متحده عربی هم نیست، اینطور نیست؟ یعنی کشتی‌های دیگری هم بودن از مقاصد دیگری مثل کویت، مثل قطر، مثل عربستان سعودی که به مناطق دیگری داشتن میرفتن، مثل ایالات متحده یا آسیای جنوب شرقی، و این کشتی‌ها توقیف شدن توسط ایران و واقعا ایالات متحده اقدام جدی نکرده.
دقیقاً درست میفرمایید و ایالات متحده هم حتی الان امارات متحده داره از طریق فشار آوردن به کمپانی شوران که یک کمپانی امریکایی است و قرار بود یکی از این کشتی‌ها نفت کویت رو به هیوستون تگزاس در امریکا بیاره، نسبت به اون دارن فشار وارد میکنن که به امریکایی‌ها میگن شما حتی اگر با ما مشکل دارید، مسئله جلوگیری از جمهوری اسلامی برای این رفتار خصمانه رو بایستی جدی بگیرید، چون به ضرر منافع ملی خودتون هم هست. و اینجا اونجایی است که امارات متحده داره از طریق نمایندگان مجلس امریکا کوشش میکنه که فشار بیشتری رو بر دولت امریکا وارد بکنه و من فکر میکنم از این طریق زودتر به نتیجه برای عملکرد سرسختانه تر با جمهوری اسلامی برسه. البته به هفته پیش هم گزارش نیویورک تایمز رو هم داشتیم که گفته بود ایالات متحده به دنبال این هست که گشت‌زنی‌های بیشتری رو در منطقه به خاطر همین نگرانی‌ها از توقیف‌های کشتی توسط ایران انجام بده. کاملا درست میفرمایید، اما مسئله اینجاست که ایالات متحده اگر بخواد یک کاری رو انجام بده دیگه نیازمند به تفکر دوباره و سه‌باره نداره، اون کار رو انجام میده. در حال حاضر دولت امارات و دولت‌های منطقه‌ای به خصوص دولت کویت و عربستان دارن فشار پشت صحنه‌ای رو بر ایالات متحده وارد میکنن که خطر جمهوری اسلامی رو جدی‌تر بگیرن. ولی من فکر میکنم این مسئله که چند دقیقه پیش در خبرها هم شما اشاره فرمودید، این مسئله مبادله پول بلوکه شده ایران با حالا افرادی که به گروگان گرفته شدن در ایران توسط جمهوری اسلامی، یک مقداری این هست که باعث شده ایالات متحده حداقل با نرمش بیشتری راه بره تا بتونه ببینه اون مسئله رو میتونه به جایی برسونه. همونجوری که دکتر خلدی عزیز اشاره فرمودند که این ربط پیدا میکنه به انتخابات ریاست جمهوری امریکا، بنده هم فکر میکنم در همون راستا اینا دارن سعی میکنن یک کجدار و مریض رفتار. ممنونم از شما. شاهین سمیع، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا. واکنش‌ها به صحبت‌های حسین مرتضوی زنجانی رئیس وقت زندان اوین و گوهردشت در دهه 60 در کلاب هاوس همچنان ادامه داره. آقای مرتضوی زنجانی درباره اعدام زندانیان در سال 67 گفته بود بخش اعظم زندانیان به گفته او فله‌ای دستگیر و خیلی افراد بیگناه هم اعدام شدند. رئیس پیشین زندان‌های اوین و گوهردشت گفته ابراهیم رئیسی که در اون زمان معاون دادستان بود شخصاً حکم اعدام زندانی‌ها رو از آقای خمینی گرفته بود. به گفته مرتضوی زنجانی در اون زمان حدود 5000 اعدام در سراسر کشور اتفاق افتاده. جفری روبرتسون، وکیل بین‌المللی که در مورد قتل عام زندانیان سیاسی ایران در دهه 60 تحقیق کرده، در مصاحبه با ایران اینترنشنال میگه این فاجعه بدون شک یک جنایت علیه بشریت بوده و همه دستاندرکاران اون از جمله ابراهیم رئیسی و علی خامنه‌ای باید در دادگاه لاهه محاکمه بشن. I investigated this some years ago. I spoke to 50 odd survivors, mainly. من چند سال پیش در مورد این موضوع تحقیق کردم و با 50 تن از بازماندگان آن قتل عام‌های سیاسی صحبت کردم. آنها عمدتاً زندانیانی بودند که در زمان این اعدام‌ها شاهد اتفاقات وحشتناکی در زندان بودند که رخ داده بود و من آن را در بدترین نوع جنایت علیه بشریت از زمان جنگ دوم جهانی توصیف کردم. در واقع بدتر از راهپیمایی منجر به مرگ بیش از هزاران ژاپنی در پایان جنگ دوم جهانی. اینها هزاران زندانی بودند که بیشتر آنها جوانانی بودند که در اوایل دهه 60 به دلیل تظاهرات مسالمت آمیز و یا به دلیل داشتن و پخش اعلامیه به نفع احزاب مختلف که احزاب مذهبی دولتی مورد تایید خمینی نبودند دستگیر شدند. آنها 7 یا چند سال در زندان مانده بودند. برخی از آنها حتی دوران محکومیت خود را سپری کرده بودند. بعد از اینکه آیت الله خمینی از اینکه باید با عراق آتش بس را امضا کنه برآشفته شد و گفت این کار مثل نوشیدن یک جام زهر است، دستور داد همه این زندانیانی که مخالف رژیم او بودند بیرون آورده شده و اعدام شوند. برای انجام این کار یک کمیته مرگ تشکیل داده بودند که 3 ملای حاضر در آن تصمیم می‌گرفتند چه کسی را باید بکشند و یکی از آنها ابراهیم رئیسی بود. رئیسی به نظر من مردی خونخوار و وحشی، او این افراد را که از هر جنایت سنگینی مبرا بودند بدون یک محاکمه عادلانه اعدام می‌کرد.
او بخش مهمی از این تجاوز وحشتناک به حقوق بشر آنها بود و اکنون رئیس جمهور این رژیم است. من در گزارش خودم در مورد این اعدام‌ها و نقش این سه ملا در آن اشاره کردم، چون فرمان آیت الله خمینی برای اجرای آنها در آن زمان به صورت مدرکی مستند موجود بود. هیچ کس شک نمی‌کند که رئیسی یکی از اعضای کمیته مرگ بود و رهبر فعلی علی خامنه‌ای هم در آن موقع همزمان رئیس جمهور بود. بنابراین آنها در این جنایات کاملا سهیم بودند. من همیشه گفتم که ای کاش وقتی گزارشم می نوشتم می توانستم آنچه را که این شخص امروز حسین مرتضوی به آن اعتراف کرده آن روز در اختیار داشته باشم. وحشتناکترین ادعاها در آن زمان وجود داشت، مبنی بر اینکه زنان جوانی که باکره بودند قبل از اعدام مورد تجاوز قرار گرفته بودند و این یک ادعای وحشتناک بود، ولی من در آن زمان هیچ مدرکی برای آن پیدا نکردم که قابل قبول باشد. بنابراین آن را در گزارش خودم لحاظ نکردم. اما حالا آقای مرتضوی رئیس زندان وقت گفته که در این ایدئولوژی جنون آمیز مذهبی که رژیم ایران از آن پیروی می‌کند گویا در جایی گفته شده است، البته من فکر نمی‌کنم در قرآن باشد، که بله باکره‌ها مستقیما و سریع به بهشت می‌روند. و برخی از ملاهای منحرف آن زمان تصمیم گرفتند که اگر زنان جوان مجاهد واقعاً باکره باشند، همانطور که تصور میکنم اکثر آنها بودند، این خطر وجود دارد که به جای نوعی جهنم به بهشت بروند. و مرتضوی امروز توضیح میدهد که به نگهبانان آن روز دستور داده شد با آنها ازدواج کنند و سپس با آنها رابطه جنسی داشته باشند و بعد آنها را اعدام کنند. من فکر میکنم این شاید وحشیانه ترین شکل شکنجه است که من در تمام عمرم در مورد آن نوشتم. شواهد زیادی وجود دارد که این قتل‌های غیرقانونی رخ داده. شکی نیست اجساد را با کامیون‌های یخچالدار بیرون آورده و در قبرستانی در تهران دفن کرده‌اند و خانواده‌ها هم اجازه نداشتند در جایی که گورهای دست جمعی در آن هستند عزاداری کنند. بنابراین بله، شواهد کافی برای محاکمه کسانی که دستور و اجرای این فتوای وحشتناک را صادر کرده‌اند وجود دارد و این شواهدی که اکنون ارائه شده در این راستا مفید است، زیرا قطعاً کسانی را که دستور ازدواج، تجاوز و کشتن زنان جوان را صادر کرده‌اند محکوم می‌کند و به جمع‌آوری شواهد می‌افزاید. مطمئنم شاهدانی که من با آنها مصاحبه کردم، یکی از آنها در واقع درست قبل از اینکه با جوخه تیراندازی کشته شود فرار کرده بود. همگی آنها در محاکمه تعدادی از افراد متهم به جرم جنایت علیه بشریت حضور خواهند داشت. بخشی از صحبت‌های جفری رابرتسون بود، وکیل و قاضی برجسته بین‌المللی با تلویزیون ایران اینترنشنال. طبیعتاً بخشی از تصاویری که پخش شد ربطی به اعدام‌های دهه 60 نداشت، ولی تصاویری بوده از وضعیت زندان‌ها در ایران. با نزدیک شدن به انتخابات ریاست جمهوری آمریکا در سال 2024 دیپ فیک یا فناوری ساخت تصاویر جعلی و واقع گرایانه به چالش مهمی در این عرصه تبدیل شده. اخیراً ویدئویی غافلگیر کننده در شبکه‌های اجتماعی پخش شده که در اون هیلاری کلینتون از نامزد جمهوریخواه آقای دو سانتوس حمایت کرده و گفته آمریکا به او نیاز داره. فیلم‌های ساخته شده توسط الگوریتم‌های هوش مصنوعی مرز بین خیال و واقعیت رو در انتخابات به هم می‌ریزند. دارل وست، عضو ارشد مرکز نوآوری فناوری مؤسسه بروکینگز، گفته برای رای دهندگان بسیار سخته که نسخه های واقعی رو از جعلی تشخیص بدن. با وجود تمام نظارت‌ها و قانون‌های محدود کننده هنوز هم ممکنه که درست قبل از انتخابات یک فیلم جعلی جنجالی بشه و هیچ فرصتی برای از بین بردن اون نباشه. آرش غفوری، تحلیلگر سیاسی، اینجا در استودیو با ماست. همین الان هم اگر یادت باشه اتفاقا بعد از همون اعلام نامزدی آقای دو سانتوس، آقای ترامپ روی شبکه‌های اجتماعیش ویدئویی منتشر کرد که در اون اندرسون کوپر هم توشون بود، هیتلر بود، دو سه تا شخصیت دیگه بودن که داشتن حرف می‌زدن، ولی خب صدا همه فیک بود دیگه، در واقع تقلبی بود. در مورد تصویرم این اتفاق میشه. این فکر کنم اولین انتخاباتی که تا این اندازه جدی دیپ فیک یا تصاویر جعلی توش نقش بازی میکنه. این چیز جدیدی که نیست دیگه، حالا خودت هم خیلی خوب میدونی. اما اولین باری که تا این حد تکنولوژی تونسته ابزارهایی رو تولید بکنه که افراد عادی، یعنی من شما و هر کسی دیگه توی این کره خاکی یا به عنوان رای دهنده شهروند میتونه از این ابزارها استفاده کنه برای اون چیزی که دوست داره. حالا ما اگه یاد باشه مثلا ما هممون یه تجربه تقلید صدای آقای هاشمی رو داشتیم، هممون میدونیم از زمان بی‌نظیر بود، داستان بی‌نظیر بوتوش تا زمان فوت ایشون.
حالا اون چیزی که اون زمان یه فردی عادی در میآورد منتشر میکرد یا صدا رو تقلید میکرد، الان از طریق ابزارهای هوش مصنوعی شما میتونین این رو به صورت خیلی عادی با یه اپی که روی موبایلتون وصل میکنین همون کار رو به راحتی انجام بدین. این به معنی این کار به این معنی خب دموکراتیک کرده دسترسی به ابزارهای اینطوری رو، از یه منظر خوبه، اما خب تبعات هم داره دیگه. شما میایین زمان انتخابات، همین که شما گفتین الان مثال خانم هیلاری کلینتون خب مثال خیلی معروفی بود، یا اون ویدیویی که آقای شما الان مثال زدید، منظورم اون ویدیویی بود که آقای ترامپ منتشر کرده بود از صحبت‌های آقای اندرسون کوپر در CNN در مورد خودش. نه منظورم اون نبود. یه دونه ویدیوی دیگه بود که بعد از اینکه دو سنتس رو توییتر اعلام کرد نامزدیش رو، یه ویدیو درست کرد که رئیس سابق FBI خانم فکر می‌کنم کلینتون، یه شخصیت مجازی مثلا آدولف هیتلر و چند نفر دیگه توی کلاب هاوسی بود، توی اسپیس توییتر بودن، داشتن با هم حرف می‌زدن، ولی خب صدا همه جعلی بود، طنز بود به یه شکلی اونطوری که آقای ترامپ درست کرد. مورد دیگه بود. ولی خب AI یا استفاده از AI هوش مصنوعی در انتخابات در آمریکا که چیز عجیبی نیست، اصلا سال‌هاست داره انجام میشه. اینکه شما هدفگیری می‌کنین بخش کوچیکی از رای دهندگان رو که رای دهندگانی هستن که بهشون میگن سوینگ، یعنی پاندولی، که میتونین رایشون رو بگیرین، این کاریه که انتخابات تو آمریکا انجام میده. و اصلا اینم همین ابزارهایی که از طریق ابزارهای AI یا ابزارهای ماشینی، اینقدر این جعلی‌ها الان دقیق و تمیز شدن که واقعا بعضی اوقات تمیز دادن اونها از واقعی کار ساده‌ای نیست. بله دیگه، متاسفانه اتفاقی که الان داره میفته اینه که میشه از این ابزار در زمانهای خاصی، به خصوص زمانی که فرصت برای پاسخگویی هم وجود نداشته باشه، در تولید فیک نیوز یا اخبار گمراه کننده استفاده کرد. البته شرکت‌های بزرگ مثلا اوپن AI که مایکروسافت اداره‌اش میکنه، یا اونایی که الان فیسبوک، توییتر، اینستاگرام، اینها خودشون به هر حال راههایی دارن برای جلوگیری از این اتفاق، ولی فقط اونا نیستن. الان اپ‌های کوچیکی هستن که شما میتونین اون اپ رو داشته باشین و این تولید محتوا رو انجام بدین. کاری که فیک نیوز هم چیزیه که تو انتخابات آمریکا خیلی معموله دیگه. ما از سال 2016 مثال خیلی بارزش مثال کمبریج آنالیتیکا بود به نفع کمپین آقای ترامپ علیه خانم کلینتون. حتی اون موقع هم چیز جدیدی نبود. یعنی اون کاری که خانم کمپین آقای ترامپ از طریق کمبریج آنالیتیکا کرد، کاری بود که کمپین آقای باراک اوباما سال 2012 کرده بود. اما روش‌های به دست آوردن اطلاعاتش روش‌های غیر نادرستی بود و اینکه برخلاف قوانین جدید شده فیسبوک بود. اما در صورت این چیزیه که ما تو انتخابات امسال باهاش مواجه هستیم. مشکل بازم میگم اون نیست که مثلا این کمپانی بزرگ، چون کمپانی بزرگ راههایی دارن برای جلوگیری ازش و این رو هم اعمال میکنن، خودشون هم گفتن، هم فیسبوک گفته، هم همین اوپن AI 2 هفته پیش بود فکر کنم تو کنگره صحبت کرده بود دیگه. و سوالی که آقای لینزی گرام ازش میپرسه در مورد اینکه میشه این کارا رو کرد، میگه آره، ولی ما باید راههایی برای جلوگیری داشته باشیم ازش. این چیزی که باهاش مواجه هستن. اما اون اپ‌های کوچیک، اونایی که خیلی امکان این رو که اطلاعات افراد روشون نتونن دسترسی ها رو محدود کنن، چون اوپن AI میگه من برای کار سیاسی خیلی محدود میکنم. کاری که فیسبوک الان میکنه، توییتر زمان انتخابات خیلی میکنه، خیلی سعی میکنن که اتفاق نیفته. ولی مثلا این تقلید صدا تقریبا الان در دسترس همه است دیگه، خیلی کار دشواری. صدا و تصویری که روی تصویر میاره دیگه. یعنی شما همین مثالی که خانم کلینتون زدین. حالا باز ببخشید حرفتو قطع می‌کنم، یه جایی مثل ایالات متحده که بالاخره جامعه بازی داره، فضای سیاسی آزادی داره، شاید خیلی سریعتر بشه فهمید اگر یه صدای یا تصویر جعلی از کسی بیاد، میشه بالاخره یه جورایی فعلا دست کم راستی آزمایی کرد. چقدر نگران کننده است واقعا در اندازه بین‌المللی. فرض کن مثلا در ایران یه صدای بیاد از خامنه‌ای، میدونید چقدر واقعا راستی آزمایش راحت خواهد بود برای روزنامه‌نگارا. و بدیهی که خیلی سخت‌تره برای روزنامه‌نگارا. خب روزنامه‌نگارا شما که ابزار دیگه هم دارین برای کنترل دیگه، میتونین ببینیم بک‌گراند صحبت‌هاش چجوری بوده، این معقول هست این صحبتی که از ایشون منتشر میشه. ولی چالش بزرگیه. چالش خیلی بزرگیه. ولی خب ببین مثلا نگاه کن تو انتخابات 2016 اینکه شما میای زمان بس 2 روز قبل از انتخابات یه سری تبلیغ میکنی علیه کاندیدا، میگی این کاندیدا اگر میخواد بیاد این کارو برای شما انجام میده، علیه شما میخواد مثلا آزادی‌های شما رو بگیره. اینم همین کاره دیگه. یعنی دوباره فیک نیوز، اخبار نادرست 2 روز قبل از انتخابات. این فقط از طریق اوپن AI یا از طریق ابزارهای تکنولوژیک جدید این بروزتر شده. این تکنولوژی قابل فهمتر و قابل باورتر شده. شما هنوز الان مثلا برو گوگل کن پیتزا بیل کلینتون هیلاری، داستان اون پیتزا فروشی که اینا از طریق قاچاق انسان میکردن و قاچاق افراد کم سن و سال میکردن، هنوز اون داستان هست. یعنی جوامعی که مستعد
تئوری توطئه باشن به خصوص، و تو آمریکا هم به نظر من هست اتفاقا که حدود میگن تا بین 15 تا 20% در برخی موارد توطئه به دنیا به عنوان توطئه نگاه میکنن. این خیلی مسئله‌ایه که باش مواجه هستن. حالا توطئه مثلا مخصوصا در اون اندازه داستان پیتزا گیت به قول تو، خب خیلی چیز، یعنی راستی آزمایش خیلی راحت تره، ولی میگن دیدن باور کردن یا شنیدن باور کردن. ببین شما الان میدونم بالاخره یه تعداد قبول میکنه، متوجهم یه عده مطمئنا باور میکنم، ولی وقتی مثلا تصویر خانم کلینتون رو ببینی و با صدای خودش که نشم واقعا تشخیص داد که آیا این خودش هست یا نه، خیلی سخته، خب خیلی قابل خیلی سخته. و میگم به خصوص اینکه شما قبل از انتخابات، مثلا 2 روز قبل از انتخابات، میگم شما تو انتخابات تو آمریکا شما قرار نیست که تمام رای دهندگان رو قانع کنین به شما رای بدن یا رای ندن. شما باید قانع کنین طرفداران شما بیان پای صندوق رای، چون بیان با 90% به شما رای میدن، و یه رای دهندگانی که این وسط میانه هستن رو راضی کنین به شما رای بدن به هر دلیلی. برای اتفاقا AI، حالا نه به عنوان همین تقلید صدا یک مثال خیلی ساده شده شه، هوش مصنوعی این کاریه که AI انجام میده. من تارگت میکنم شما رو، میگم مثلا فرداد فرزاد اگه بخواد رأی بده احتمالاً به دموکرات‌ها رأی میده یا احتمالاً به جمهوری خواه رأی میده. خب من میگم این آدم رو تارگت میکنم، این اطلاعات رو بهش میدم، اطلاعاتی که دوست داره بشنوه بر اساس دیدگاهاشه، و اگه بر اساس این دیدگاه‌ها بپذیره از کاندیدای ما، به کاندیدای ما رأی میده. این کاری که ما به قول معروف هوش مصنوعی تو انتخابات انجام، یا ماشین به قول ابزار مبتنی بر یادگیری ماشین، همین نرم افزار پایتونی که هفته 2-3 ماه پیش خیلی داستانش داغ شده بود، همین کارو میکنه دیگه توی انتخابات. ولی خب اون قسمت دومش هم هست دیگه. اون قسمت دومش اینه که شما مواجه هستین با اتفاقی که این اتفاق ممکنه روز انتخاباتی که توی ویسکانسین مثلا با 10,000 نفر رای بالا پایین شده، شما یه سری آدم رو بر اساس این به طرف کاندیدای خودتون تشویق کنید. مثلا تو آمریکا که محدودیت تبلیغات تا دقیقه 90 هم وجود نداره، تقریبا اصلا وجود نداره دیگه. بله. ممنونم از شما آرش غفاری، تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ما. مرسی. ممنونم از شما که برنامه 24 امشب رو همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از جلسه شورای امنیت سازمان ملل متحد با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی درباره بحران اوکراین به پایان می‌بریم.